खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। میخواستم یه چیزی بهتون بگم. میدونم ناراحت میشین، اما من میخوام که خاله بتولو برای قتل قاسم ببخشین و رضایت بدین. نه، من نمیتونم اون زن رو ببخشم. اون زن اصلاً قلب نداره، نه هیچ کس براش ارزش داره و نه کسی رو دوست داره. من چنین زنی رو نمیبخشم. اما اون مامان روحامه، نمیتونم ببینم داره اذیت میشه. اینا رو روحام بهت گفته که بیای بهم بگی؟ نه، روحام هیچ چیزی نمیگه. که اینطور؟ پس چرا خودی روحام نیومد؟ چرا تو رو با خودش نمیبره خونه؟ تمام وسایلش اینجاست. بعد اون روز حتی یه بارم نیومد خونه. ببین مؤمنه، من از وقتی اومدم تو این خونه شما به هم محبت و مهربونی کردین. عشق مادریم خودشو نشون داد. من نمیتونم ببینم تو اینجوری ناراحتی. خودمم خیلی ناراحت میشم. تو به من بگو، تو چه تقصیری داری؟ اصلا اون چرا داره باهات این کارا رو میکنه؟ تقصیر من اصلا نمیدونم چه تقصیری دارم. خب درسته، منم نمیتونم اونو ببخشم. مؤمنه چرا باید اینو بخواد؟ که من و تو از این مصیبت نجات پیدا کنیم؟ اون احتمالاً باید خوشحال باشه. اومده بود اینجا ملاقاتم. من تو چشماش تونستم برق پیروزی رو ببینم. خیلی خوب احساس کردم. مامان اصلا همچین چیزی نیست. چرا اینطور فکر میکنین؟ روحام، من در شناخت آدم‌ها خیلی تجربه دارم. قبلا بهت گفته بودم که این دختر یه روز زندگیمون رو زیر و رو میکنه و حالا همین جوری شد. آدمایی که اصلا باهاشون سر و کاری نداشتیم همین جوری سرنوشتمون رو عوض کردن. بی خیال، تو به فکر این چیزا نباش. من آزاد بشم خودم همه چی رو سر و سامون میدم. تو هم لازم نکرده بری از مؤمنه و اون نامادریش کمک بخوای تا منو آزاد کنن. مامان، من مؤمنه. بله. خب میخواستم یه چیزی رو بهت بگم.
بله بگین. موضوع اینه که اگه ازم میخوای خاله بتول تو ببخشم و رضایت بدم، پس یه شرطی دارم. چه شرطی؟ من باز میکنم. اومدم. اینجایی؟ یعنی نباید اینجا باشم؟ میتونی بیای. با این خانواده نسبتتون برای همیشه میمونه. و دومیش؟ دومی رو که میخوای تمومش کنی. اومدم که اونو دوباره بسازم. دوباره. اما تو باید حرفمو قبول کنی. یعنی پیونده با شرط و شروط ساخته میشن؟ نه، این شرط نیست. این خواسته منه و میخوام به این پیوندمون یه فرصت بدم. چرا؟ مگه چی شده؟ ببینم دلت برام میسوزه؟ نه، من دلم برات نمیسوزه. من هر وقت که از تو دور میشم نمیدونم باید چی کار کنم. چه واکنشی نشون بدم؟ واکنش که نشون دادی. یعنی اشتباه از منه؟ من اشتباه خودمو پذیرفتم. ببین داداش عرفان، من طبق قوانین حرف میزنم. حالا شما اینو شرط حساب میکنین یا مصالحه، موضوع اینه که هنوز به خاطر سمی، مؤمنی بیچاره زندگیش سر و سامون نگرفته. بتول خانم شاید مؤمنه رو به هر حال قبول میکرد، نمیدونم، ولی به هیچ عنوان سمی رو قبول نمیکنه. برای همین من میخوام که شما از راه قانونیش پیش برین و سرپرستی سمی رو به من واگذار کنین. من خیلی خوب اونو بزرگ میکنم. نمیذارم هیچ چیزی اونو اذیت کنه. مثل بچه خودم بزرگش میکنم. ببین داداش عرفان، خواهرزاده من قاسم تنها تکیه‌گاه من بود و اینکه خداوند مؤمنه رو بعدها صاحب بچه‌های زیادی میکنه، ولی من تنها میمونم. درسته؟ پس اگه شماها سرپرستی سمی رو به من بدین، خب من بتول خانم رو میبخشم و رضایت میدم. من شرطتون رو قبول میکنم. सजना
सजना वे सजना सजना वे सजना مؤمنه سمی من آرامش دلی مادر ازش گرفتم. نمیتونستم آرامش مامانمو به دست بیارم. سمی همیشه کنار تو میمونه. بزرگترین خوشحالی زندگیت میشه. شما دوتا با من میمونین. میشین دلخوشی من فکر میکنم این کنار هم بودن، این خوشحال زندگی کردن و خودت چشم میزنی، تو دقیقه دوم از بین میبری، تو دقیقه سوم از زندگیت بیرونمون میکنی. چون همش تقصیر خودته. چون هر وقت به بودن در کنار خودم نیاز دارم تو کنارم نیستی، نزدیکم نیستی. یعنی فقط همین؟ این مسئله کوچیک به نظر میرسه. ببین گاهی به این فکر میکنم که اگه ازم فرار کنی منو از دست میدی. مؤمنه آدمای ترسو فرار میکنن. تو هر جور میخوای رفتار کنی رفتار کن. من همینجا رو برود نشستم. सजना वे सजना वे میدونم که بخشیدن یه قاتل به این آسونی ها نیست، ولی اینو هم میدونم که شما بد هیچ کس رو نمیخواین و شما اهمیت بخشیدن رو خیلی بهتر از همه ما میدونین. خواهش میکنم اگه میشه و میتونید خاله بتول رو ببخشین. من همه چی رو میدونم، اما نمیدونم چرا برای بتول نه متاسف میشم نه ناراحت. مگه فراموش کردی که چطوری دست خواهرتو گرفت و اونو از خونش بیرون انداخت؟ بعدش هم نمایش طلاق خودشو به پا کرد. همچین زنی باید تمام عمرشو تو زندان بگذره، ولی میتونه تو زندگی روحام و آبجی تاثیر بذاره. هیچی نمیشه. وقتی بتول تو زندگی این دو نفر نباشه اونا خیلی هم خوشحال میشن. خاله لطفاً نمیخواین خاله بتول رو ببخشین نبخشین. شاید برای شما یه زن عادی باشه، ولی برای من اون مامان روحامه. ازش که بد میگین من ناراحت میشم. بفرما. این خواهرت عجیبترین آدم دنیاست. فکر نکنم کسی مثل این پیدا بشه. بله کاملا درست میگین. هیچکی مثل آبجی من نیست. من میرم ببینمش. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن.
میدونستم بالاخره این حرفو میزنه. در واقع این حرف اون زن نیست، بلکه مؤمنه برای شکست دادن من آخرین برگشو رو کرد. من به روحام تأکید کرده بودم که نباید با اونا به هیچ وجه در این مورد حرف بزنه، اما مامان، یعنی شما دوست دارین همینجا بمونین؟ شما هنوزم این خیالو دارین که اونا اشتباهن و شما درستین؟ مامان، شما اصلا خبر دارین که مردم راجع به ما چه حرفایی میزنن؟ به خاطر همون مردم شما همیشه تو زندگی مؤمنه و روحام یه مشکلی براشون درست کردین. حالا میدونین اونا راجع به شما چه حرفایی میزنن؟ که بتول عقلش رو از دست داده، اون یه آدم کشته. مامان، من تمام این حرفا رو با گوشای خودم شنیدم. به این خاطر بهتون میگم که اگه فردا روزی آزاد بشین، بعدش چطور با اون آدم رو در رو میشین؟ برای فکر کردن به اینا فقط یه امشب و وقت دارین. فهیمه خانم، همه چی خوبه؟ آره، من بتول خانمو میبخشم، از قصاص کردنش میگذرم. درسته فقط بزرگش کردم، اما مثل پسرم بود. غمگین که میشم، ولی کارایی که اون کردم درست نبود. اگه تو بخوای میتونم برم پیش قاضی و به نفع مامانت شهادت بدم. اینطوری بتول خانم با شهادت من آزاد میشه و بعد از کارهای قانونی برای همیشه لقب قاتل از روش برداشته میشه. اما در عوضش من از تو یه خواهش و درخواستی دارم روحام. چی میخواین بهم بگین؟ خوشحالی مؤمنه، همون خوشحالیه که واقعا لایقشه. اون عزیز سردونه باباش بود. من میخوام که روح باباش آرامش پیدا کنه. اینطوری خیال منم راحت تره. شما جدی میگی؟ خیلی فکر کردم تا این تصمیم رو گرفتم. تو این خواستم رو به جا میاری، نه؟ اصلا نگران نباشین. خیلی ممنون. من بیشتر از این خواسته که شما دارین انجام میدم. بازم ممنونم. مراقب خودت باش. شما هم همینطور. مامان چرا اینطوری شده؟ آخه اینقدر غیر منطقی و بی‌عاطفه. این همه اتفاق افتاد اما هنوز طرز فکرش عوض نشده. من، شما، روحام، با نبودش تو این خونه ما تنها شدیم. این خونه خالی به نظر میرسه. تو زندگیمون یه خلأ احساس میکنم، ولی شاید اون اصلاً اینو درک نکرده. دخترم حتما درک کرده، ولی اون داره تمام تلاششو میکنه که جلوی ما خودشو قوی نشون بده. من اونو خیلی خوب میشناسم. اون میمیره، اما هیچ وقت ضعفشو نشون نمیده. اما همچین آدمی و هیچ کسی دوست نداره. هیچ کسی از مامان خوشش نمیاد. اون آدمایی که جلوش خم و راست میشدن الان بهش میگن بیمار روانی. انشالله که درست میشه. فردا هم آزادش میکنن.
و من مطمئنم خیلی زود دوباره خودشو سرپا میکنه. بابا اگه شما اینقدر خوب نبودین ما باید چی کار میکردیم؟ میدونه دخترم، زن و شوهر مکمل هم دیگه. اگه یکیشون عیبی داشته باشه دومی هم باید اون عیبو بپوشونه. اینطوری رابطهشون مستحکم میشه، وگرنه اون رابطه زود از بین میره. از بین میره. همه چی درست میشه. سلام، چطوری؟ من خوبم. تو چطوری؟ راستی فزه چطوره؟ اونم خوبه. تو هنوز نخوابیدی؟ من این روزا خوابم نمیبره. از وقتی مامان نیست ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. انگار هیچ کس اینجا زندگی نمیکنه. تو نگران نباش. من مطمئنم عمه خیلی زود آزاد میشه. آره شاید آزاد بشه، ولی بعید میدونم دیگه مثل قبل بشه. جبار من خیلی میترسم که نکنه ازمون فاصله بگیره. خودتو ناراحت نکن، نگران نباش و یه زن خیلی قوی باش. همه چی درست میشه انشالله. خب دیگه الان باید بخوابی باشه. فعلا خداحافظ. خدا رو شکر همه مشکلات داره تموم میشه. در حسرت دیدن این خوشحالی تو صورتت بودم. خدا رو شکر که دوباره روحامو به هم برگردوند. منم دلم تنگ شده بود برای اون چشمای معصوم و صورت زیبا. چرا؟ مگه من ازت دور بودم؟ خب نزدیکم نبودی. نمیدونی این روزا چه فکر و خیالای عجیب غریبی که سراغم نیومد. الان که حالت بهتره مگه نه؟ سلام علیکم. به به، سلام. دیدی آبده؟ من که کاملا مطمئن بودم اینجا دارن جشن میگیرن. جشن چی پسر؟ داریم صبحونه میخوریم. که اینطور پس خودتون همه چی رو سر و سامون دادین، به ما هم فرصت ندادین که بینتون واسطه بشی. شما دوتا تا کی میخوایم واسطه بشی؟ گوش کن، ما دوتا رسما زن و شوهر شدیم و ولیممونم تو خونه خودمون برگزار میکنیم. داداش روحام، خونه خودتون؟ فراز تو در جریان بودی؟ اون وقت چیزی به من نگفتی؟ پس این همون سورپرایز بود؟ بیا این صبحونه بخوریم. مامان، بین من و جبار
هر اختلافی که هست احساس میکنم اونا درست میشه. اگه ما دوتا برای هم وقت بذاریم، همدیگر رو درک کنیم، حرفای همدیگر رو قبول کنیم. چه حرفی؟ بعد از طلاق دادن دیگه چه حرفی میخواد با تو داشته باشه؟ مامان، ما دوباره هم میتونیم با هم آشتی کنیم. من تصمیم دارم با جبار از اینجا برم. چی؟ تصمیم داری کجا بری؟ عقل سر جاشه دختر؟ عقلم کاملا سر جاشه. درسته دخترم. اگه صادقانه و با تمام فکر و دقت میخوای دوباره با شوهرت آشتی کنی، پس خدا حتما کمکت میکنه. برو آماده شو. خداوند همیشه تو رو با شوهرت خوشحال نگه میداره. برو. مامان، من امروز با مؤمنه میریم خونه خودمون. همیشه دوست داشتم با هم زندگی کنیم، توی خونه باشیم، اما اگه شما راضی نیستین من بهتون اصرار نمی کنم. در ضمن خونمون همین نزدیکی است، همیشه رفت و آمد میکنیم. لازم نکرده. نمیخواد تو بیای اینجا یا اینکه بخوای به من لطفی بکنی. مامان، سعی کنید خودتون رو یکم تغییر بدین. به جای بتول خانم یه بار مادرمون باشین. لطف خاله فهیمه و مؤمنه رو درک کنین. اینجوری زندگی هم براتون قشنگتر میشه. خیلی خوب، ولش کنین. میبینین دخترا؟ من چه میدونستم که دم رفتنش اینقدر برام شیرین میشه. حالا چطوری بتونین زندگی کنن؟ عزیزم، اگه یه وقتایی خیلی اذیتت کرد، بیاریش پیش من، ازش مراقبت میکنم. آخه تنها میشم مگه نه؟ کی بهتون گفته ما شما رو تنها میذاریم؟ نه اینجا که خونه مامان باباتونه. هر وقت دلتون بخواد میتونین بیاین. اینجا حالا خونه مادرمونه. شما که میدونی بوده نبوده پدر اونقدر فرق نداره، ولی مادره که خونه رو خونه میکنه. زنده باشی، خوشبخت باشی. خب دیگه زودتر وسایلتو جمع کن. بهم بگو چیا رو میبری؟ الان شوهر سر و صداش در میاد. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم ویدا. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. باز امروز زود بیدار شدی؟ روز تعطیلی هم خواب نداری نه؟ مثل سمی سر ساعت 8 بیدار میشی.
راستش بدون تو دلم نمیاد تو اتاق باشم. برای همین میام تا کنار همسرم باشم. اگه کسی ناراحته بیاد بگه. نه خیر، هیچ کس انقدر بیکار نیست. خب اینو باید چیکار کنم؟ نه خودم انجامش میدم. ای بابا منم اومدم کمکت کنم. لطفاً به من کمک نکن. ولی من میخوام کمکت کنم. آره میدونم. مومنه چی شده؟ نمیدونم، انگار سرم یهویی گیج رفت. چرا مراقب خودت نیستی؟ روحام. زود باش، همین الان میریم دکتر. روحام صبونه رو. مومنه بیرون صبونه میخوریم بریم. میگم بیا بریم، با تو زود باش. خدا را شکر، خدا را شکر. تا که سر صبحی خیلی خبر خوبی به هم دادی پسر. خیلی مراقب مومنه باش. دیگه لازم نیست تا دیر وقت تو شرکت بمونه. آره. ببین اون دخترم خیلی حساسه، باید خیلی خوب ازش مراقبت کنیم. باشه خدا حافظ. تو هم شنیدی؟ داری مامان بزرگ میشی و منم بابا بزرگ. نمیدونم از این خوشحال شدی یا نه، ولی من که خیلی خوشحالم. برم به عروج و جبارم این مشته رو بدم. مامان حتی تماسم نگرفت. تو هم که دیدنش نرفتی. من دیدنش نمیرم. دیگه نمیخوام دیدنش برم. روحام اینقدر لجبازی نکن. مومن خوشحالی ما اصلا برای اون مهم نیست. پس چرا برم پیش کسی که خوشحالیمون براش ارزش نداره؟ روحام میدونی مامانم چی میگفت؟ که بچه خود آدم خیلی دوست داشتنیه. حالا میبینی همین که متوجه بشه نوش به دنیا اومده حتما میاد اینجا. نمیتونه ازمون زیاد دور بمونه. اینو قلبم میگه. نه گریه نکن. سلام علیکم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی عزیزم؟ مامان مامان. آره من خاله شما اومدی؟ آی دختر جون تو داری چی کار میکنی؟ چرا مثل دختر بچه ها داری میدویی؟ روحام تو بهش بفهمون که دیگه اینقدر مثل دختر بچه ها رفتار نکنه. تو این وضعیت خیلی باید مراقب خودش باشه. آره حالا بیاین داخل. نه من فقط اومده بودم ببینمت و به تبریک بگم. خب من باید برم. خاله خواهش میکنم لطفاً نرین. من به کمکتون نیاز دارم. میخوام کنار شما بمونم برای همیشه. لطفاً. خوشحالیمون بدون شما ناقصه. لطفاً بیاین داخل. ممنون خاله که حرفمو زمین ننداختین. رام من میخوام مؤمنه رو با خودم ببرم خونه.
اون به کمک من نیاز داره. جون، من که هر روز نمیتونم بیام اینجا. اگه تو مشکلی نداری میتونی وسایلاتو جمع کنی و بیای خونه خودت. دوست دارم مامان. من پسر شما خیلی زود دلمو باختم. ولی نذاشتم غرورم ببازه. پسر عزیزم، میخوای بچه رو بغل کنی؟ نکنه گرمت شده. چرا داری گریه میکنی؟ پسر گلم. روحان بچه رو بده به من. بی عزیزم. نازی ببینم تو چرا داری گریه میکنی؟ پسر گوگول منه. آروم عزیزم، آروم قشنگم. بیا بیا. فقط یه چیزی ناقص بود که اونم کامل شد. مامان، بابا، من میدونم الان شما اونجا خیلی خوشحال هستید. دیگه تو زندگیم هیچ مشکلی نیست. من فقط دلمو باخته بودم، ولی دعاهای شما باعث شد همچین پیروزی نصیبم بشه. و الان این عشق دیگه کامل شده. شاید مردم راست میگفتن که عشق همه چی رو شکست میده. غرور، بی‌اعتمادی و حتی عصبانیت یک مادر. هر ثانیه این پیروزی رو من مدیون محبت و دوست داشتن شما هستم. خداوند منو همیشه و هر لحظه در حصار دعاهای شما قرار بده. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.